رزیدنت ایول 2. شاهکار بی‌نظیر کپکام که سال 1998 به کارگردانی هیدکی کامییا و به تهیه کنندگی شینجی میکامی ساخته شد و قلب همه گیمرها رو به تسخیر خودش درآورد. شهر راکون سیتی پر از زامبی‌های وحشتناک، ویروس تی، شرکت آمبرلا که همه چیزو به هم ریخته و لیان اسکندی، کلر ردفیلد و ایدا وونگی که برای اولین بار تو این شماره از بازی به دنیای رزیدنت ایول معرفی شدن. حتی ریمیک سال 2019 این بازی هم با گرافیک خیره کننده و گیم پلی نفسگیرش موفق شد هم اون حس نوستالژیک بازی اوریجینال رو زنده کنه و هم یه بازی درجه 1 تحویل گیمرها بده. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 20 فکت جالب درباره بازی رزیدنت ایول 2. تو بازی رزیدنت ایول 2 اوریجینال چهره کلر ردفیلد بر اساس چهره نیف کمپل، بازیگر کانادایی که یکی از شخصیت‌های اصلی فیلم وایلد تینگز هم بوده، طراحی شده. فیس مدل کلر تو نسخه ریمیک رزیدنت ایول 2 یه مدل کاناداییه به نام جردن مکیوون. داستان بازی اوریجینال رزیدنت ایول 2 اینطوری شروع میشه. در تاریخ 29 سپتامبر 1998، 2 ماه بعد از اتفاقات رزیدنت ایول 1، بیشتر مردم شهر راکون سیتی که یه شهر کوهستانی تو غرب میانه آمریکاست، به خاطر گسترش ویروس تی که یه سلاح بیولوژیکی مخفی ساخته شده توسط شرکت دارویی آمبرلاست، به زامبی تبدیل شدن. لیان اسکندی یه پلیس تازه‌کاره که برای اولین روز خدمتش تو راکون سیتی داره خودشو به اون شهر میرسونه، اما متوجه میشه اوضاع از کنترل خارج شده. اون با کلر ردفیلد آشنا میشه، یه دانشجوی کالج که دنبال برادرش کریس ردفیلده. بعد از اینکه از هم جدا میشن، لیان و کلر هر کدوم به تنهایی راهشون رو به سمت ایستگاه پلیس راکون سیتی ادامه میدن و از اینجا به بعد اتفاقات بازی به طور رسمی شروع میشه و ما با شخصیت‌هایی مثل شری برکین و ایدا وونگ در ادامه روبرو میشیم. پلاک موتور کلر ردفیلد J2198 که یه اشاره جالب به تاریخ انتشار بازی اصلی رزیدنت ایول 2 داره، یعنی 21 ژانویه 1998. عبارت مید این هیون که رو جلیقه کلر نوشته شده در واقع اسم یکی از آلبوم‌های فردی مرکوری و بند معروف کوینه. اسلحه مخصوص کلر ردفیلد اسلحه‌ای به نام براونینگ HP که در واقع یکی از پرکاربردترین پیستول‌های ارتش در طول تاریخه. ظاهراً یکی از پرسنل کپکام تو اون زمان عاشق فیلم بک تو فیوچر بوده، چون که عکسی از بازیگرای این فیلم رو میشه رو دیوار یکی از اتاقای اداره پلیس شهر دید. نکته عجیبی که در مورد ساختمون اداره پلیس نسخه اوریجینال بازی وجود داره اینه که این ساختمون دستشویی نداره. طرفدارای بازی خیلی دنبالش گشتن ولی موفق به پیدا کردنش نشدن که همین مسئله سوژه طنز بین پلیرها تو شبکه‌های اجتماعی شد. مثلا تو یه نمونه به شوخی گفته شد که کلر و لیان هیچ وقت تو عمرشون دستشویی نرفتن و اصلا نیازی بهش ندارن. سازنده‌ها ولی تو نسخه ریمیک برای اداره پلیس دستشویی طراحی کردن و حتی تو مصاحبه‌های پیش از انتشار بازی با خنده به این موضوع اشاره کردن. Resident Evil 2, there was no bathroom, but we actually added it. جالبه که بدونین تو نسخه اوریجینال بازی قسمت‌هایی وجود داره که به دلیل ارائه خشونت بیش از اندازه تو لحظات پایانی قبل از انتشار بازی سانسور شدن. برای نمونه وقتی لیام به یکی از راهروهای اداره پلیس میرسه با جسد مردی بدون سر مواجه میشه. قرار بود سر این مرد تو دهن لیکری باشه که به سقف چسبیده و در ادامه اون سر بیفته پایین، ولی این صحنه در لحظات آخر حذف شد. برای همین نشانه‌هایی ازش باقی مونده. اگه شما به صحنه بعدی بریم با کمی دقت میتونین گوشه اون سر رو که به سقف چسبیده ببینید. اگه بتونین دوربین رو جابجا کنین اون سر به طور کامل مشخص میشه. همچنین تو بازی حشره‌ها شری رو به طرز وحشتناکی میکشتن که این صحنه هم از بازی حذف شد. در ابتدای سناریوی بی بازی عبارتی روی یکی از مغازه‌ها دیده میشه که اگه برعکسش کنیم به نام ریوجی شیموگاما میرسیم. شیموگاما کسیه که لیکرهای بازی رزیدنت ایول 2 رو طراحی کرده. همچنین عبارت ماتسونامی روی یکی از بیلبوردها دیده میشه. ماتسونامی در واقع یکی از طراحهای ساختمون اداره پلیس بازیه. یه سری اشتباه تایپی یا املایی تو نسخه اوریجینال بازی وجود داره. مثلا کلمه الیویتر اشتباه و به جای حرف او با ای نوشته شده، یا جمله ویلکام لیان به اشتباه با 2 تا ال نوشته شده. تو نسخه ریمیک بازی جمله ویلکام لیان رو درست و با یه ال نوشتن، ولی یه شوخی هم با این قضیه کردن، به این صورت که شما میتونین اون ال اضافه رو میز اینجا پیدا کنید.
قبل از انتشار نسخه نهایی رزیدنت ایول 2 نمونه اولیه از این بازی در حال توسعه بود که با نام رزیدنت ایول 1.5 شناخته میشه. این بازی شامل ایده هایی میشد که خیلیاشون تو نسخه نهایی حذف شدن. لیان اسکندی تو بازی حضور داشت اما قرار بود اسمش گرانت بیتمن باشه و به جای کلر ردفیلد شخصیتی به نام الزا واکر قرار بود تو بازی حضور داشته باشه. اداره پلیس بازی مدرن تر بود و همچنین یه بخش ترینینگ هم تو بازی وجود داشت که میتونستین توش تمرین تیراندازی یا کشتن هیولا انجام بدین. هیولاهایی که از بازی نهایی حذف شدن مثل هانترای گوریل مانند یا هیولاهایی که شبیه روتیل بودن. دلیل اینکه یونیفرم لیان تو نسخه اورجینال رزیدنت ایول 2 با بقیه اعضای RPD فرق میکنه اینه که لیان یونیفرم رسمی زمستونی اداره پلیس رو پوشیده در حالی که بقیه یونیفرم تابستونیشون رو پوشیدن. جدای از این به دلیل بالا رفتن جرم و جنایت تو اون مقطع زمانی ظاهرا اعضای پلیس یه جلیقه ضد گلوله سنگین هم تنشون میکردن. تو دفتر غربی ایستگاه پلیس RPD میزی هست که روش پلاک به اسم ریتا فیلیپس دیده میشه. این در واقع اشاره به بازی رزیدنت ایول اوتبریک فایل 2. ریتا فیلیپس هم یکی از آخرین بازمونده هایی بود که تونست قبل از رسیدن لیان و کلر از ایستگاه پلیس راکون سیتی فرار کنه. ظاهرا قرار بود تو آزمایشگاه نست علاوه بر دشمنای گیاهی یه مدل زامبی جدید هم وجود داشته باشه. بر اساس کانسپت آرت های بازی یه زامبی رو ویلچر قرار بود تو این مراحل بازی ببینیم. از اونجایی که این زامبی یه روپوش آزمایشگاهی تنش داره احتمالاً میتونیم حدس بزنیم که قرار بوده تو نست باهاش روبرو بشیم. رزیدنت ایول 2 ریمیک کلی محتوای باز شدنی داره که یه سریش طرحهای اولیه بازیه. بعضی از این طرحها دشمنایی رو نشون میدن که تو روند ساخت بازی حذف شدن. یکی از این دشمنا کاندمد بود که قرار بود تو قسمت یتیم خونه بازی ببینیمش. کاندمدها انگار سوژه های آزمایشی لاغر و استخونی بودن که کلی وسیله فلزی به بدنشون وصل شده بود، ولی به جاش یه سکانس تعقیب و گریز با براین آینز تو بازی گذاشتن و اینا رو حذف کردن. تو بازی همچنین 2 بخش 4 نفره دیگه که باید باز بشه هم هست به نامهای هانک و توفو که تو هر کدومشون شما باید کاراکترتون رو از مسیر مشخصی ببرین و در نهایت فرار کنین. اینجاست که ما با 2 تا کاراکتر جدید آشنا میشیم. هانک که معرف حضورتون هست، همون که میره سر وقت برکین تا سمپلو ازش بگیره. اون یکی یه خورده عجیب و غریبه، یه مکعب مستطیله که در واقع تو مراحل ساخت بازی و واسه تست کردن ازش استفاده میشه. همون اومدن یه خورده تغییر دادن و این شکلی درش آوردن. اسمش هم واسه این توفو گذاشتن که شکلی خوراکی ژاپنی به همین نامه که خیلی شبیه پنیره اما پنیر نیست و در واقع سویاه. تو صفحه اصلی بخش توفو هم 2 تا توفو میبینیم که یکی جیله که همون کلاه کجشو گذاشته و اون یکی هم لیانه وقتی زخمی شده و بانداژ بسته. اما شاید بپرسین سرنوشت توفو وقتی بازی رو تموم کنین چی میشه؟ متاسفانه سرنوشت خوبی در انتظارش نیست و نهایتاً توسط هانک پخته و خورده میشه. تو بازی رزیدنت ایول 2 اورجینال بسته به اینکه شما کدوم سناریو رو انتخاب میکنین، لیان تو یه سناریو ماشین رو از جلو به تابلو میکوبه و تو اون یکی سناریو ماشین رو کاملا میچرخونه و از پشت به تابلو میخوره. دلیلش هم اینه که اگه مثلا سناریوی اول کلر رو میخوان شروع کنین، کلر پرتاب بشه تو همون مسیری که به مغازه کندو ختم میشه. تو سناریوی اولیه بازی رزیدنت ایول 2 قرار بود لیان به همراه چند تا افسر پلیس دیگه از همون اول بازی تو اداره پلیس شهر راکون سیتی گیر افتاده باشن و دنبال راه فرار بگردن. اسم اسلحه لیان تو بازی رزیدنت ایول 2 ماتیلدا که به همراه اسم خودش یعنی لیان اشاره‌ای به فیلم لیان د پروفشنال و شخصیت‌های اصلی اون فیلم یعنی لیان و ماتیلدا. تو ورژن اولیه بازی رزیدنت ایول 2 یعنی رزیدنت ایول 1.5 ایدا دانشمندی بود به نام لیندا، ولی از لحاظ شخصیتی دقیقاً مثل بازی رزیدنت ایول 2 بود و در ضمن یه جاسوس 2 جانبه هم بود. با اینکه تو تبلیغات بازی اوریجینال رزیدنت ایول نسخه رندر شده FMV ایدا دیده میشه، ولی جالبه که بدونین تو هیچ کدوم از کاتسینای FMV یا همون کاتسینای سینمایی بازی رزیدنت ایول 2 حضور نداره. دلیلش هم اینه که کاراکتر ایدا در لحظات آخر قبل از ریلیز شدن بازی تکمیل شد و به کاتسینای بازی نرسید. اگه به کلیسای ترینیتی تو فاینانشال دیستریکت برین و ساعت کلیسا رو چک کنین، میبینین که ساعت انگار گیر کرده و همیشه روی 1:21 بعد از ظهر قرار داره. 1:21 دقیقاً لحظه‌ایه که گوین استیسی تو فیلم اسپایدرمنی که آندرو گارفیلد توش بازی میکرد میمیره و تو اون صحنه ساعت برج روی 1:21 فریز میشه. تو قسمت جنوب شرقی